تو این ویدیو میخوایم بریم سراغ تهران قبل از پایتختی. ببینیم اصلا تهران کجا بوده، چی جوری بوده، به چی معروف بوده و اصلا چی میشه که یه آبادی کوچیک نقش مهمی توی تاریخ ایران پیدا میکنه. با هم دیگه میخوایم تاریخ ایران رو مروری داشته باشیم، اما از دریچه نگاه تهران. پس اگه براتون جالبه که بدونید تهرانی که امروز میشناسیم چی جوری شکل گرفته، تا آخر ویدیو با ما همراه باشید. اصلا اول بذار بریم سراغ اسم تهران و ببینیم چرا به اینجا میگن تهران، وجه تسمیه‌اش چیه، معنیش چیه. راجع به معنی اسم تهران دو تا نظریه وجود داره. توی اولی میگه ته به معنای گرم و ران به معنای جا. تهران به معنای جای گرم که اینجا در تقابل با شمران معنا پیدا میکنه. شم به معنای سرد و شمران به معنای جای سرد. ما میدونیم که تهران و شمران روی دامنه کوهن، اما شمران در منطقه بالاتر و سردتر، تهران در منطقه پایینتر و گرمتر. در نظریه دوم میگه که ران به معنای دامنه کوه و تهران یا تهران به معنای پایین دامنه کوه، که ما باز میدونیم که تهران روی پایین دامنه کوههای البرز قرار داره. اما این دو نظریه به نظر میرسه که یه مشکل کوچیک داره و اون چیه؟ اینکه در زمان قاجار تهران رو با ت دسته‌دار مینوشتن، نه ت دو نقطه. و تهران با ت دسته‌دار دیگه نه معنی گرم میده نه معنی پایین دامنه کوه میده. و مشکل کجاست؟ یاقوت الحموی، جغرافیدان عرب یونانی قرن ششم شمسی، توی کتاب خودش تهران رو با ت دسته‌دار نوشته، اما اشاره میکنه که مردمان اونجا تهران رو با ت دو نقطه می نوشتن، چون اصلا در حرفاشون ت دسته‌دار ندارن و این یه حرف عجمیه. پس میفهمیم که تهران با ت دو نقطه درسته. بدترها تو زمان انقلاب مشروطه هم روشنفکرها کم کم شروع میکنن تهران رو با ت دو نقطه نوشتن و بعدتر که فرنگستان زبان بنا میشه تاکید زیادی داره که تهران رو با ت دو نقطه بنویسیم و بعد از اون تهران با ت دسته‌دار کم کم منسوخ میشه. اما راجع به معنی تهران با ت دسته‌دار یه نظریه کم طرفدار وجود داره. اون میگه که تهر به معنای پاکیزه و تهران به معنای جای پاکیزه، که آره تهران خیلی پاکیزه است. خب بریم سراغ سرگذشت تاریخی تهران. اگه بخوایم تاریخ تهران رو بهتر درک کنیم، اول باید یه نگاهی بندازیم به تاریخ شهر ری. چرا که شهر ری مهمترین و قدیمیترین شهر دامنه کوههای البرزه. پیشینه تاریخی ری برمیگرده به هزاره سوم قبل از میلاد، یعنی 5000 سال پیش، از زمانی که آریایی ها به ایران مهاجرت کردند و مادها بر ایران حکومت کردند. البته قدیم شهر ری رو به نام راگا یا راقا میشناختن و اسمش تو منابع تاریخی مهمی عین اوستا یا سنگ‌نوشته‌های داریوش هخامنشی اومده. ری یکی از شهرهای مهم بر سر راه جاده ابریشمه و مورخان مدعی هستند که بر روی زمین غیر از بابل از نظر ثروت شهری در حد شهر ری نبوده. من ویدیو راجع به شهر ری امروزی درست کردم، یعنی برج طغرل، قبرستان ابن بابویه و کلا جاذبه‌های شهر ری که الان اینجاست، میتونید بزنید رو لینکش و برید ببینید. بعد از حمله اعراب شهر ری هم مانند شهرهای دیگه ایران فتح میشه، اما یک شهر مهم باقی میمونه. جالب اینجاست که مورخان در سده سوم شمسی، یعنی تقریبا 1000 سال پیش، نوشتن که شهر ری پرجمعیت ترین شهر آسیاست. این شهر به خاطر موقعیت جغرافیاییش که سر راه شهرهای مهم ایران مانند مازندران، قزوین، خراسان و اصفهان بوده، مرکزیت مهم سیاسی، اقتصادی و به خصوص مذهبی پیدا میکنه. به همین دلیله که بهش میگن ام البلاد، یعنی مادر شهرها. ری مثل بسیاری از شهرهای قدیمی ایرانی دور تا دورش دیوار و دروازه هایی داشته. مثلا دروازه خراسان که به سوی منطقه خراسان، چین و خاور دور باز می شده. اما شهر ری 2 تا دروازه داره که برای داستان ما خیلی مهمه. دروازه مهران که به سوی روستای مهران باز می شده و دروازه کوهگین که ری رو به منطقه قصران وصل می کرده. و حالا سوال اینجاست، قصران کجاست؟ منطقه شمالی شهر ری تا کوههای البرز رو منطقه کسران، کوهساران یا قصران میگفتن
که شامل 250 تا 500 تا روستای کوچیک و بزرگ بوده. تمام این روستاها جزئی از منطقه ری و تابع این شهر بزرگ بودن. حالا بیایم با هم مروری کنیم اسامی چند تا از این روستاها رو که اگه محله‌های امروز تهران رو بشناسید حتما براتون جالب خواهد بود. روستای تجریش، روستای دولاب، روستای قلهک، روستای ونک، روستای ترش، روستای دزاشی و اینجا بعد دیگه روستاشو نمیگم، لویزان، حصار بوعلی، نیاوران، دروس، چیزر، زرگنده، اوین، فرهزاد، کنسولوقون، علی‌آباد، دولت‌آباد، مهران، شمران و در نهایت یکی از جنوبی‌ترین آبادی‌های منطقه قصران، روستای تهران. و حالا سوال اینجاست، کجا برای اولین بار در متون تاریخی اسم این روستا یعنی تهران رو دیدیم؟ اگه بدونیم اولین بار اسم تهران کجا در متون تاریخی اومده، میتونیم متوجه بشیم که تهران از کی وجود داشته، مردمی در اون زندگی میکردن و از کیه که اسمی برای خودش داره. اولین بار اسم تهران رو در یکی از کتاب‌ها به مناسبت یکی از فقهای تهرانی به اسم عبدالله محمد ابن حماد التهرانی الرازی پیدا میکنیم. او حدوداً در سال 253 هجری شمسی فوت میکنه و لقب الرازی که در انتهای اسم اون هست به معنای ریزی یا کسی که در شهر ری میزیسته بوده. این نشون میده که اون زمان تهرانی وجود داشته به یکی از توابع شهر ری بوده. یه جای دیگه ابن بلخی در کتاب فارسنامه خودش به کوار یکی از شهرهای استان فارس اشاره میکنه و مینویسه میوه های آنجا به غایت نیکوست، مخصوصا انار که مانند انار تهرانی است. در گذشته هم میوه های بعضی از مناطق بهتر از منطقه‌های دیگه بوده و به اسم اون شهرها معروف میشده. مثلا ما امروزه میگیم خرمای بم، پرتقال شهسوار یا بادمجون ورامی. جالب اینجاست که اون زمان که کتاب فارسنامه نوشته شده یعنی قرن 5 هجری شمسی از انار تهران به عنوان مثل استفاده میکردن. یعنی اگه میخواستم بگن انار جایی خوبه میگفتم مانند انار تهرانیه. بعد از حمله مغول‌ها در سال 634 شمسی مردم شهر ری شروع کردن به مهاجرت کردن از دروازه شمالی به سمت روستاهای اطراف. تو اون دوره که مردم شروع کردن از شهر ری به تهران مهاجرت کردن ما دقیق نمیدونیم که محل جغرافیایی تهران کجا بوده. اما یه روستای معروفتری اون زمان بوده به نام مهران. محل دقیق اون رو میدونیم. جنوب پاسداران امروزی محله زرابخانه. و مردم که میخواستن از ری برن به مهران از تهران هم عبور میکردن. پس تهران یک جایی ما بین مهران و شهر ری بوده. به احتمال زیاد روستای اولیه تهران همون جایی که امروز به عنوان بازار بزرگ تهران میشناسیم. در اواخر دوران ایلخانان یا همون مغول‌ها شهر تهران که با مهاجرت‌های زیاد از شهر ری دیگر از یک روستای کوچک به یک قصبه تبدیل شده بود رونق گرفت. قصبه به آبادی بزرگی میگن که خودش از ده‌ها روستا تشکیل شده و بعد از اون با حمله تیمور به ایران دوران تیموری در ایران شروع شد. و حالا بشنویم از حال و هوای اون روزهای تهران از زبان کلایخو اسپانیایی اولین جهانگرد اروپایی در تهران. روز یکشنبه 6 ژوئیه 1404 میلادی بعد از ظهر به شهری رسیدیم که تهران نام داشت. شهر تهران محلی است بسیار پهناور و بر گرد آن دیواری نیست و جایگاهی خرم و فرخ‌ساز که در آن همه وسایل آسایش یافت می شود. اما آب و هوای آنجا چنان که میگویند ناسالم و در تابستان گرمای آن بسیار زیاد است. تهران در ناحیه‌ای فوق‌العاده پهناور و حاصلخیز است که به نام ری معروف است. لازم که در حرفای کلایخو به چند تا نکته توجه کنیم. اول اینکه اون موقع به دور شهرهای مهم دیوار می‌کشیدن برای امنیت بیشتر، اما دور تا دور تهران دیواری نبوده. نکته بعدی
اینکه کلایخو به عنوان کسی که از قاره سبز میاد از تهران بازدید میکنه و اون رو فرخ زا و خرم مینامه، نشون میده که تهران واقعا سرسبز بوده و در آخر هوای تهران رو ناسالم و در تابستان بسیار گرم مینامه. احتمالا منظورش از ناسالم آلودگی هوا نیست، چون اون موقع فکر نمی‌کنم که هوا آلوده بوده باشه، ولی راجع به گرمای هوایی که ما امروز هم تو تهران تو تابستونا تجربهش میکنیم، انگار همون وقتی که قصبه کوچیک بوده این گرمای هوا مشکل مردم بوده و چیز جدیدی نیست. حالا بریم ادامه صحبت‌های کلایخو رو بخونیم که نکته جالبی راجع به شهر ری اون زمان میگه. سه‌شنبه بعد هنگام غروب آفتاب از تهران به راه افتادیم و پس از پیمودن 2 فرسخ در جانب راست بناهای شهری عظیم را دیدیم که متروک مانده و ویران گشته بود. اما بسیاری از برج‌های آن هنوز هم برپا بود و خرابه‌های چند مسجد را دیدیم. این آثار همان شهر ری است که در گذشته بزرگترین شهر همه آن منطقه بود. اما اکنون دیگر آن شهر به کلی خالی از سکنه است. از اواخر دوره تیموریان تهران کم کم بزرگتر و پرجمعیت‌تر شد تا اونجا که دیگه بهش نمیشد گفت یک قصبه، بلکه شهرکی در حال توسعه بود، تا اینکه میرسیم به حکومت صفویان و بزرگترین تحول تهران. شاه طهماسب پسر شاه اسماعیل و دومین پادشاه صفوی بود. وی اولین پادشاهی بود که توجه خاصی به تهران نشان داد. پایتخت او قزوین بود و سالی چند بار برای زیارت شاه عبدالعظیم و جد خودش شاه حمزه که در ری خاک بود به اونجا سفر میکرد. در یکی از سفرهای خودش در سال 916 شمسی برای اولین بار از تهران که مابین راه قزوین و ری بود بازدید کرد و دلباخته آب و هوا و شکارگاه‌های اونجا شد. وی به مرور سفر خودش و اقامتش رو به تهران بیشتر کرد و دستور داد که کاروانسرا و بناهای تازه‌ای در تهران بسازند. سرانجام در سال 932 شمسی فرمان داد تا برج و بارویی برای تهران بسازند. بارویی بزرگ به معنای دیوار و 114 عدد برج به تعداد سوره‌های قرآن و در هر برج دستور داد که یک آیه از کلام الله رو پنهان کنن برای تبرک اون برج. به روایتی 2 چاله به نام چال حصار و چال میدان که امروزه از بافت‌های قدیمی تهران، محلات قدیمی تهرانن، برای این کنده شدن که از خاک اونها برای برج سازی استفاده بشه. این برج بارو طهماسبی از 4 سو 4 تا دروازه داشت. جنوب دروازه اصفهان یا دروازه شاه عبدالعظیم در مدخل کنونی بازار عباس آباد، خیابان مولوی فعلی. شمال دروازه شمیران در مدخل کنونی خیابان پامنار. دلیل نامگذاری این خیابون هم این بوده که اینجا یک منار قدیمیه و خیابون پایین اون شکل گرفته. پای منار. دروازه غربی تهران در مدخل کنونی بازارچه شاپور امروزی بوده. این جای همین تقریبا دروازه بوده. به اینجا الان میگم میدون شاپور در خیابون وحدت اسلامی امروزی که به این دروازه قزوین میگفتن و غربی ترین دروازه تهران بوده و از اینجا بعد یه شهری وجود نداشته. دروازه شرقی تهران دروازه دولاب بوده که در مدخل کنونی بازارچه نایب السلطنه با تقاطع خیابون ریه که اسم این کوچه امروز شده آلاقا. اینجا خیابون ریه که قبلا خندق تهران بوده، یعنی این دور تا دور دیوار بوده و این پایین خندق بوده و از اینجا بعد دیگه شهری وجود نداشته و شهر تهران پشت اینجا بوده که اینجا همون دروازه دولاب یا دروازه شرقی تهرانه. وقتی از دروازه‌های قدیمی تهران صحبت می‌کنیم تقریبا منظورمون یه همچین چیزیه. تنها دروازه باقی مونده تهران این دروازه است که زمان رضا شاه ساخته شده و دروازه‌های به قبل اون همه خراب شدن. اما خب می‌خواستم ببینید که اون دروازه‌ها چه عظمتی داشتن و چه شکوهی داشتن. وقتی ازشون وارد می‌شدی اون نماد تمدن بودن که وارد شهر می‌شدی. در زمان شاه عباس کبیر بزرگترین پادشاه صفویه، تهران همچنین رو به توسعه و تحول بوده و نظر این شاه رو نیز به خودش جلب کرده بوده تا اینکه یه اتفاق عجیب میفته. بقیه داستان رو بشنویم از سیاح ایتالیایی پیتر دلاواله.
ظهر روز چهارشنبه 6 ژوئن 1618 میلادی در حالی که 10 تا 12 فرسخ راه پیموده بودم به شهری به نام تهران رسیدم که 1 فرسنگ دورتر از مقبره یکی از مقدسین اسلام واقع شده است. شاه در همان حوالی توقف کرده بود، اما وی در تهران خانه ندارد و هرگز بدان جای پای نمیگذارد و حتی 1 مرتبه به آن فحش داده و به روح پدر هر کس که وارد این شهر شود لعنت فرستاده است. حالا چرا شاه عباس انقدر فحش میده به تهران و انقدر حرصی شده؟ داستان از این قراره. یه روز شاه عباس تو تهران بوده، میوه زیادی میخوره، مسموم و به شدت مریض میشه. همون موقع بهش خبر میرسه که سردار ازبک داره حمله میکنه به مشهد. شاه عباس که در تهران پاگیر شده بوده، نمیتونه بره به کمک مردم مشهد و ازبک ها حمله میکنن به حرم امام رضا و مردم مشهد رو به اسارت میبرن. نکته ای که لازمه بدونیم اینه که از زمان صفویه دین رسمی ایران شیعه 12 امامی میشه و یه جای این حرم امام رضا برای شاه عباس خط قرمزه. به خاطر همینه که تهران رو شهر نحسی میدونه و جایی میدونه که توش گیر کرده و نتونسته بره حرم امام رضا و مردم مشهد رو نجات بده. حالا بریم سراغ بقیه حرفای دلاواله و بشنویم توصیفی که راجع به تهران اون روزگار میکنه. تهران شهر بزرگی است که از قزوین وسیع‌تر است، ولی عده کمی در آن ساکن هستند. تمام این شهر از باغ‌های بسیار بزرگی پوشیده شده و همه رقم میوه در آنها یافت می شود. تهران پایتخت ایالتی است که به همین نام خوانده می شود و حاکمی برای خود دارد. این شهر بر سر راه فیروزکوه واقع شده و خیابان‌های آن از نهرهایی که تعداد آنها فوق‌العاده زیاد است سیراب می شود. همین آقای دلاواله یه تعبیر جالب راجع به تهران داره که به نظر میرسه اولین بار توسط اون بیان شده و بعدترها در تاریخ به کراتون رو میشنویم. اون میگه خیابانها پر از درختهای چنار است که همه پربرگ، زیبا و قطور هستند و باید بگویم که در تمام مدت عمر خود هیچ وقت تعداد به این زیادی چنارهای تنومند و زیبا ندیدم. تنه این درختان به اندازه‌ای قطور است که اگر 2 مرد دست به دست یکدیگر بدهند باز هم نمیتوانند یکی از آنان را در بغل بگیرند و من باید به واقع تهران را شهر چنارستان بنامم. قدیمی ترین چنار زنده تهران یا همون قدیمی ترین موجود زنده تهران در محله امامزاده یحیی تهران که در بافت قدیمی و همون حصار طهماسبی بوده هنوزم هست و وجود داره و میتونید برید ببینیدش. توجه نادرشاه به تهران به گونه‌ای بوده که در سال 1117 شمسی ولیعهد و فرزند خودشو به حکومت تهران منصوب میکنه. این چرا مهمه؟ چون که در قدیم رسم بوده پادشاهان ولیعهد خودشون رو میفرستادن به شهر دوم اون کشور برای حکومت. مهمترین شهر که میشه پایتخت که خود پادشاه درش حکومت میکرده و شهر بعدی که مهم بوده ولیعهد میرفته اونجا تا رسم و رسوم حکومت رو یاد بگیره. در همین حال تهران هنوز رو به توسعه گام برمی‌داره و اهمیت نظامی زیادی برای نادر پیدا میکنه. او بارها از این شهر عبور میکنه و تهران رو مخیم حشم محتشم مینامه به معنای خیمه‌گاه لشکریان نادرشاه. پس از واقعه تیراندازی به نادرشاه به قصد ترور وی، نادرشاه سوءظن میزنه به فرزند خودش و دستور میده که اونو توی تهران کور کنه. پس از نادر کریم خان زند به حکومت رسید. کریم خان برای آبادانی تهران کوشش فراوان کرد. 2 محله بزرگ به نام اودلاجان و چال میدان از ترکیب محله‌های کوچکتر به وجود آمدند و بخشی از مردم تهران شروع کردن به داد و ستد که محله بازار هم به وجود اومد. کریم خان با سرکوب شورش‌ها منطقه رو به ثبات رسوند. شیخ علی خان زند محمد حسن قاجار که پدر آقا محمد خان معروفه رو کشت و سر بریدش رو تو تهران برای کریم خان آورد. کریم خان ناراحت شد، دستور داد که اونو با گلاب بشورن و ببرن در جوار شاه عبدالعظیم خاکش کنن. از طرف دیگه کریم خان در کنار دیوانخانه‌ای که قبلا بود یه حرم خانه و یک خلوت خانه اضافه کرد و
و حکومت تهران رو به غفورخان داد و خودش به شیراز رفت. این خلوتخانه هم جاییه که امروزه در کاخ گلستان به نام خلوت کریم خانی میشناسیم. دیدیم که تهران از یک روستای کوچک شروع کرد، بعد تبدیل شد به یک قصبه، بعد شهرک و در انتها یک شهر شد. اولین جهش بزرگ در زمان شاه طهماسپ به صفوی اتفاق افتاد، اون زمانی که تهران صاحب برج و بارو شد و شبیه یک شهر واقعی. بعدش با ایجاد 4 محله و ساخته شدن بازارچه‌ها، مساجد و اضافه شدن 4 امامزاده، شهر یک شکل جدید به خودش گرفت. مردم از اطراف تو این شهر جمع شدن و با استقرار نیروی نظامی دیگه تهران یک شهر معمولی نبود و از نظر اهمیت از ری باستان که پیشی گرفت هیچ، در کنار 5 تا 6 تا شهر مهم ایران قرار گرفت. این سرعت پیشرفت تهران اونقدر بالا و مشهود بود که پایتخت شدن اون در سالهای آینده اصلا اتفاق غیرمنتظره تلقی نمیشد. در آخر شد آنچه که شد. آقا محمد خان با شکست زندیه پادشاه ایران شد و پایتخت خودش رو تهران گذاشت و آن روستای گمنام گذشته نه تنها پایتخت 2 سلسله قاجار و پهلوی بلکه الان نیز پایتخت ایران زمین و مهمترین شهر اونه. داستان چگونگی فتح تهران و پایتخت شدن اونم تو ویدیوی دیگه‌ای براتون تعریف میکنم. این تازه اولین ویدیو راجع به تهران بود و ما حالاها با تاریخ تهران و جاذبه‌های گردشگری تهران کار داریم. پس اگه میخواید دستشون ندید حتما سابسکرایب کنید و زنگوله بغلش هم بزنید که ویدیوها رو ببینید. اونورتر خوبه. یه چیزی بگو. بساطتو تبلیغ کن. چی بگم؟ داشت همین رو تبلیغ میکنم. بهترین کشتگی رسید. این حرف دهن تو نبود آقای شوبه. تهرانو با نصف جهان مقایسه میکنی؟ اونم اصفهان زمان صفوی. فکر کنم آه شاه عباس دامن ما تهرانی‌ها رو گرفته که به این حال و روز افتادیم. یه حرفی بزن، چیزی بگو. میگوید چی؟ زکریا قزوینی نیستی که ببینی همین الانش هم شیطان از دست تهرانی و نعوذ بالله میگه. اصلا تهران قبل پایتختی چی جوری بوده؟ در دل آتش رو تا که خانه کن. بذار جمله یه قیار. دروازه شرقی دروازه دولاب بوده که در مدخل دیگه خیلی میزنه.